چرا بدون سرمایه گذاری، بدون استفاده کردن از پولاتون شما هیچ وقت ثروتمند نمیشید؟ بریم با هم این ویدیو رو ببینیم. خب بچه ها، همه تون میدونید که فرق بین ثروتمند و فقیر چیه؟ فقیر را ریسک نمی کنن، تا آخر عمرشون سخت کار میکنن. سخت کار کردن معنیش نیست، معنیش بد نیست، ولی شما بدونید که فکر کنید و ریسک نکنید هیچ وقت پولدار نمیشید. ثروتمندا این کار انجام میدن که ریسک میکنن و همیشه از پولشون استفاده میکنن. حالا جامعه ما چی میگه؟ پدر مادر ما چی میگن؟ میگن که سرمایه گذاری کنید روی ملک. روی ملک سرمایه گذاری کردن بد نیستش، اما باید قسط بدیم. حالا این چه ربطی داره؟ الان به شما میگم. اعتبار شما برای خونه یا ماشین همیشه صدق میکنه، میدونید دیگه. اگر من بخوام برم موبایل بردارم، اگر من بخوام برم ماشین بخرم، اگر من بخوام برم خونه بخرم، همه اینا به چی من ربط داره؟ به اعتبار من. بهش میگن به کردیت من ربط داره. اگر کردیت شما خوب نباشه، هیچ وقت به شما خونه وام نمیدن. وام نمیدن که شما ماشین بخرید. اگر ماشین 50,000 تومان باشه، 20,000 تومان باشه، فرق نمیکنه. اگر کردیت شما خوب باشه، به شما وام میدن که ماشین رو بخرید. همینجوری هم خونه، به شما قسط میدن که شما خونه رو بگید. اما خونه داشتن و ماشین داشتن در اروپا، حالا نمیدونم آمریکا چه جوریه، اینا باعث ثروتمند بودن شما نمیشه. نشونه این هستش که شما زندگی خوب دارید، ولی نشونه این نیستش که شما ثروت دارید. حالا خونه همیشه روش پول میاد، این قضیه درسته. یعنی خرید خونه خوبه، ولی تنها راه و سریع‌ترین راه برای ثروتمند شدن نیست. حالا چرا؟ به خاطر اینکه شما همیشه یه سقفی احتیاج دارید که توش زندگی بکنید. یعنی من یه خونه رو میخرم، بانک به من وام میده و من باید بهره بدم به بانک. همینجوری که بهره میدم، باید توی این خونه زندگی بکنم و نمیتونم که حالا بیرون خونه زندگی کنم. میتونم با اجاره خونه، اونی که اجاره میده با اونی که خونه داره قسط میده هیچ تفاوتی نداره. تنها تفاوتش اینه که اونی که قسط میده آخر خونه برای خودش میشه 30 سال دیگه، که حالا زیادم نزدیک نیست. حالا وام 25 سال هم داریم، بستگی داره که کی میخواید بخرید. اونی که اجاره میده خونه مال خودش نمیشه، ولی اونی که اجاره میده میتونه راحت این مرامر بره. ولی خب اونی که قسط خونه میده، حالا اگر همیشه قسطشو بده اینا، خونه آخر مال خودش میشه. اما درسته که قیمت خونه میره بالا، ولی همه به خونه احتیاج دارن. همونجوری که گفتم، شما باید توی خونه زندگی بکنید، نمیتونید خونه رو بفروشید و پولاشو بذارید توی جیبتون. این یادتون نره. بنابراین خونه داشتن معنیش پولدار بودن نیستش. اونی که خونه داره ثروتمند نیست، چون با وام میشه خونه گرفت. حالا پدر و مادر ما میگن که ملک ثروت میاره، ولی به شرط اینکه تورم اتفاق نیفته و قسطی که شما میدید همیشه یکسان بمونه. یعنی چی؟ مثال میزنم، اگر این خونه من از بانک قسط گرفته باشم، میخوام قسطش رو ماهی بدم، مثلا فرض بگیم که 700 پوند قسطش ماهی هست. خب این 700 پوند تا 35 سال 700 پوند نمیمونه. یعنی چی؟ یعنی که من ممکنه 5 سال 700 پوند بدم، بانک دوباره بهره رو میبره بالا، 5 سال دیگه اگر زرنگ باشید تازه 5 سال میگیرید، بعضیش 2 سال هست. بعد بانک میاد میگه که چی، 5 سال تمام شد، حالا بیا ریمورگیج کن. ریمورگیج یعنی چی؟ دوباره بیا من حساب کتاب کنم ببینم چقدر میتونم رو بهره بذارم. دوباره بهره رو میبره بالا، به جای 700 پوند باید 1200 پوند بدید. دوباره 5 سال میگذره، به جای 1200 پوند باید 1500 پوند بدید. همینجوری بهره رو میبره بالا. پس قسط رو اگر من میخواستم 30 سال 700 پوند بدم، که خب الان پولدار میشدم. قسط اینجوری نیستش که شما 700 پوند ماهی بدید 30 سال، نه، بانک هم میبره بالا، بانک بهره رو میبره بالا، ارزش ملک داره میره بالا، ولی بهره رو داره بانک میبره بالا. به خاطر همینه که تنها راه پولدار شدن خونه نیست. چون مثلا شما خونه رو 100,000 پوند میخرید، ولی اون مثلا ماهی میشه 700 پوند، ولی چون تورم میره بالا، دوباره بانک بهره رو میبره بالا. درسته قیمت خونه رو نمیبره بالا، بهره رو میبره بالا. اون 100,000 پوند مثلا 5 سال دیگه 200,000 پوند نمیشه، ولی بهره رو میبره بالا، شما پول بیشتری بدید. میدونی چی میگم؟ مگر اینکه شما خونه رو کش خریده باشید، مثلا این خونه 100,000 پوند میارزه، من 100,000 پوند الان دادم، همینجوری قیمت خونه داره سال به سال میره بالا و خب موقع من پولدار میشم دیگه. ولی خب وقتی که دارم قسط میدم، قسط دادن معنیش اینه که شما پولداری، و خونه داشتن معنیش که شما پولداری. هر کسی میتونه قسط بگیره، به شرطی که کار خوبی داشته باشه. کار خوب داشتن
و حقوق بالا داشتن این معنیش اینه که پول داری. اینجا در کشورهای اروپا و اینجور جاها اینجوریه و خونه هم مال شما نیست. یعنی شما فرض بگید که 6 ماه اگر قسط خونت رو ندی، چون تو خونه زندگی کردی، خونه مال بانکه، بانک خونه رو از شما میگیره، یه تیپ هم به شما میزنه، پولاتون هم پس نمیده چون تو این مدت شما تو اون خونه زندگی کردید، میندازتون بیرون، خونه رو هم میگیره. میدونی چی میگم؟ پس موقعی که خونه برای شماست که قسطتون همه رو داده باشید. اما چیز بدی هم نیست، ولی ثروت الان ربطی به خونه قسطی داشتن نمیشه، چون گفتم چیز بدی نیست. شما به جای اینکه اجاره بدید، این اجاره ها رو همینجوری فکر کنید دارید اجاره میدید، ولی آخر 30 سال دیگه خونه برای شماست. اما پول سیف کردن چی؟ پدر مادر ما، حالا جامعه ما میگه پول سیف کنید. پول سیف کردن هم خوبه، ولی استفاده نکردن از پولاتون توی بانک باعث ضرر شما میشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما 1000 پوند داری، خب امسال 1000 پونده، سال دیگه میشه 900 پوند. مثال میگم. چرا؟ این خودکار شما میخری 10 پوند، سال دیگه ارزش این خودکار، البته بخواید بخرید یا نه اینکه شما بخواید بفروشید، چون دست دوم میشه، شما سال دیگه بخواید از فروشگاه این خودکار 10 پوندی رو بخرید، شده 20 پوند. یعنی چی؟ تورم. تورم اومده. چون تورم اومده، ارزش شما، ارزش پول شما میاد پایین. اون مثلا اون 1000 پوندی که شما 3 تا تلویزیون میتونی باش بخری، سال دیگه باش 2 تا تلویزیون میتونی بخری. فکر میکنی 1000 پوند داری، ولی ضرر کردی چون ازش استفاده نکردی. ولی اگر ازش استفاده میکردی 200 پوند میومد روش امسال، خب سال دیگه میگفتی خب من همون 1000 پوند، همون 1000 پوند ارزش داره، ضرر نکردم. اگه بتونید مثلا خودتون رو داخل بدهی بندازید و asset بخرید، مثل طلا، نقره و جواهر و اینا، اون موقع شما سود کردی. asset خریدن همیشه روش سود هست، مثل طلا، نقره، مثل همین ملک. ملک هم خودش assetه. بنابراین خونه خریدن نمیگم بده، ولی تنها و سریع ترین راه پولدار شدن نیستش. سرمایه گذاری چرا؟ ولی سرمایه گذاری راه پولدار شدن هست. قضیه های مالی و بچه ها و قضیه های ریلیشنشی و روابط جنسی اونجور چیزها رو داخل مدرسه یاد نمیدن، چون به ضرر دولته. حتی تو مدرسه های اروپایی هم یاد نمیدن، چه برسه ایران. هیچ موقع تو مدرسه نیومدن بگن که او شما باید سرمایه گذاری کنید، خونه بخرید، نمیدونم اینجوری ETF چیه، ایندکس فاند چیه، که الان میخوام در رابطه صحبت کنم. هیچ موقع تو مدرسه نمیگن، چون به ضرر دولته. و اون کسی که ثروتمند میشه واقعا خودش فکر کرده این راه رو در آورده. و میخوام که شما هم این چیزها رو درک بکنید. بذارید که من یه ویدیو ولاگ چرت و پرت درست بکنم، دوست دارم که شما این چیزها رو درک بکنید، چون آخر ویدیو میگم اطلاعات قدرته. اگر اطلاعات داشته باشید قدرتتون زیاده. حالا اینو میخوام تحقیق بکنید، ایندکس فاند و ETF. سپرده های بلند مدت هم داریم که حالا بهش میگن، تو ایران میگفتن قرض الحسنه بلند مدت، که تو ایران هم بود. قضیه کامپاوند رو هم، کامپاوند اینترست هم باید یاد بگید. کامپاوند اینترست یعنی چی؟ یعنی شما 1000 پوند باز میگم دارید تو بانک، بانک میگه سودش ماهی 100 پونده، اون 100 پوند رو ماهی میریزید به 1000 پوند، ماه دیگه میشه 1100 پوند، رو اون 1100 پوند سود میگیرید. دوباره دو ماه دیگه میشه 1200 پوند، رو اون 1200 پوند سود میگیرید. اگر سود 1000 پوند 100 پوند بود، وقتی یک سال صبر کنید، 10 ماه صبر بکنید، چون 10 تا 100 تا میشه 1000 تا دیگه، سال دیگه میشه 2000 پوند، رو اون 2000 پوند سود میگیرید که میشه 200 پوند. دوباره سال سوم میشه 3000 پوند، روی 3000 پوند سود میگیرید که میشه 300 پوند. ببینید چی میگن، اینو بهش میگن کامپاوند. یعنی رو اون پولی که شما دارید سود میگیرید هم سود میگیرید. این خیلی مهمه، این باعث میشه که شما پولدار بشید. حالا این ایندکس فاند چیه؟ ایندکس فاند صندوقهای سرمایه‌گذاری هستن که همه بانک‌ها دارن، که توی سبدی، توی سهام متنوع سرمایه‌گذاری میکنن. یعنی مثال، مثل 500 کمپانی اول برتر آمریکا میشه S&P 500، یا 100 کمپانی اول انگلیس که میشه فوتسی 100، یا حالا آلمان یا کانادا اینا. من البته تو آمریکا بیشتر سرمایه گذاری میکنم، S&P 500. حالا ETF هم داریم، ETF کمتر ریسکش کمتر از ایندکس فاند هست. حالا یه چیزایی نوشتم اینجا براتون میخونم فرقش چیه، ولی مدیریت ETF آسان‌تره، مدیریتش به عهده خود شماست، ولی ایندکس فاند مدیریتش به عهده بانک یا اون کسی هست که مدیریت میکنه، اون به ازای مدیریت از شما پول میگیره، میدونید، و مالیاتش هم مالیات داره، ولی ETF مثلا مالیاتش کمتره. حالا بهتون میگم که فرق این دو تا چیه. در آخر، قبل از که بریم فرق این دو تا رو بگم و نتیجه گیری کلی بکنیم، سرمایه‌گذاری رو طلا نقره هم داریم.
ولی خیلی هم میگم من طلا رو میخرم، فرض بگو این طلاه، من میخرم یه شمش طلا، شمش طلا خیلی گرونه، همین نمیتونم بخرم. میگه که من بزنم خونه، خونه گرم میام منو میکشن، که پولم شما نباید تو خونه نگه دارید. نه اینجوری نیست، شما طلا رو میخرید، بانک خودش نگهداری میکنه و اصلا طلا رو به شما نشونم نمیده، شما رو اون طلایی که بانک داره سرمایه گذاری میکنی. یعنی چی؟ یعنی این طلا توی بانکه، بانک میگه که خب بیا این طلا رو بخر، من نگهداری میکنم، من به شما میگم که ارزشش رفته بالا یا پایین. خب وگرنه اگر شما خواسته طلا بخرید تو خونه بذارید، که اولا که شما رو میکشتن، دوم اینکه چی میمدن چیکار میکردن، بانک میگفتش که خب این طلا رو الان بیا من برات نگه دارم، روی هزینه نگهداری هم پول میگرفت. دیدی که یه بانک ها استوریج دارن، که حالاش بعضی دیدی رفتن پاسپورتاشون رو نمیدونم پولاشون رو اونجا میذارن، نمیدونم بعضی کش میذارن، بعضی طلا میذارن، بعضی مروارید میذارن، الماس میذارن، اینجور چیزا دیگه قدیمی شده. الان همه این چیزا رو شما میتونید ویرچوالی بخرید و رو سرمایه گذاری بکنید. حالا ببین فرق ایندکس فاند و چیزو بهتون بگم که من اینجا نوشتم، بهتون میگم فرقش چیه و بعد میریم یه نتیجه گیری کلی بکنیم تو این ویدیو. نحوه معامله این دوتا چجوریه؟ ETF ها مانند سهام در طول روز در بورس معامله میشوند و قیمت آنها ممکن است در طول روز تغییر کند. اینو بهش میگن ETF. ETF یعنی قیمتش در طول روز ممکن تغییر بکنه، در روی بورس معامله میشه. ولی ایندکس فاند ها معامله آنها در پایان روز بر اساس ارزش دارایی خالص صورت میگیرد. یعنی آخر روز ایندکس فاند بررسی میشه، روی 500 کمپانی روی ارزش دارایی خالص سود بهتون میده، نمیتونید در آن واحد بکشید پولتون رو بیرون. اینا آخر روز حساب کتاب میکنه که چجوری شده. ETF ها معمولا نیازی به حداقل سرمایه گذاری ندارن، ولی و میتوان با خرید تک سهم شروع کرد. یعنی شما به جای اینکه سرمایه گذاری کنید روی 500 تا کمپانی اول آمریکا، سرمایه گذاری میکنید روی تسلا، سرمایه گذاری میکنید روی اپل، تک سهمیه اینا رو بهش میگن ETF. ولی ایندکس فاند بعضی از اونا ممکنه حداقل مبلغ سرمایه گذاری داشته باشن. یعنی میگن که شما حداقل مبلغ که میتونی سرمایه گذاری کنی 1000 پونده، شما باید 1000 پوند بدی. البته اینجا 100 پونده، من 100 پوندی دیدم، نمیتونی 50 پوندی هم دیگه نمیشه زیر 50 پوند، من 10 پوند میخوام سرمایه گذاری کنم، یه اون که گدابازی رو بذارید کنار دیگه. خب هزینه و کمیسیون ها، ETF ها میتونن هزینه کمیسیون برای خرید و فروش به همراه داشته باشن، ولی ایندکس فاند ها معمولا کمیسیون خرید و فروش ندارن، اما ممکن است هزینه های مدیریتی داشته باشن. مثلا من میدونم بانک بارکلیز میگه من برای ایندکس فاند درست میکنم ماهی 4 پونده هزینش، هزینه مدیریتش، ولی ETF ممکنه کمیسیون داشته باشه. مثلا این معامله که تو صرافی های میدون فردوسی تو ایران انجام میدن، میگه یارو میگفت کمیسیون من چی میشه، مثل ETF هم مثل همونه، چون یه کاری برای شما انجام داده، پولتون عوض کرده، کمیسیون باید بهش بدید. اون تنها ارزش پولو که چیز نمیکنه، جابجا نمیکنه، شما باید بدید که اون وایسده اونجا که کمیسیون حق کار بگیره، چون کارش اینه. میدونید سرمایه گذاری و مدیریت، ETF ها امکان پیش بینی و مدیریت آنی تر سرمایه گذاری ها رو دارن، ولی یعنی آنی چیه؟ در حال حاضر میتونید بردارید و چیز بکنید، ولی مدیریتش با خودتونه. ولی ایندکس فاند ها که بهشون میگن صندوق های شاخص، معمولا برای سرمایه گذارانی هستن که به دنبال مدیریت کمتر، یعنی کسی دیگه مدیریت میکنه، و سرمایه گذاری طولانی مدت هستن. یعنی شما 5 سال باید بذارید نگاه نکنید بهش، 2 سال مینیمم حداقل که اصلا بهش نگاه نکن. ولی ETF ها شما همش بررسی کنید، رفته بالا رفته پایین، اینجور چیزا. مالیات هم آخرین فرقشه اینه که ETF ها ممکنه از لحاظ مالیاتی بهتر باشه، چون معمولا سود سرمایه کمتری نسبت به صندوق های شاخص تولید میکنه یا ایندکس فاند ها دارن. در آخر ویدیو میخوام 6 تا نکته رو اینجا به شما بگم. اول اینکه تحقیق کنید و بررسی کنید بعد سرمایه گذاری کنید. دوم اینکه تمام تخم مرغاتون رو توی بسکت یا سبد نذارید. ایندکس فاند خوبه چون تمام تخم مرغاتون رو میذارید توی کمپانی‌های مختلف. ETF اگه دارید نه، تنها تسلا نخرید، تنها اپل نخرید، پولاتون رو پخش کنید بهش، مدیریتش با خودتونه. سومی که صبور باشید، سرمایه گذاری چند ساله است، عجله نکنید و تصمیم بگیرید. چهارمی که سرمایه گذاری هوشمندانه کلید ثروت. پنجمی که اطلاعات قدرت، اطلاعات قدرت. 5 تاش رو گفتم، 6 تا اطلاعات مهمه. تو این ویدیو خواستم بهتون اطلاع رسانی بکنم. به من سابسکرایب کنید. اگه میخواید در رابطه با ثروت بیشتر ویدیو درست بکنم به من بگید، ولی هدف من اینه که شما باید
اطلاعات مالی داشته باشید که بتونید ثروتمند بشید، نه تنها کار. کار بدون اطلاعات شما رو هیچ وقت ثروتمند نمی کنه. هدف ما اینجا ثروتمند شدنه. شما رو توی ویدیوی دیگه میبینم. فعلا.